یکی را پسر مست و مخمور بود، ز اخلاق نیکو برش دور بود. یکی باغ انگور بودش پدر، معیشت نمودی از این رهگذر. چو مستی هر روزه فرزند دید، همه تاکیان بوستان را برید. حکیم چو بشنید دادش پیام، که ای داده بر دست شیطان لجام. تو پنداشتی آدمی مست کیست، که مستی تو کم ز فرزند نیست. گرفتم که او مست لایعقل است، به مستی نشاید رهی مست بست. پسر گر برید آب این خانه را، بریدی تو هم آب و هم دانه را. رز از بحر انگور آمد پدید، نه از بحر مستی که گردد نبید. شرابی برادر اگر پاک نیست، گنه از من و تو